سلام رفقا، من مریمم. اگه یه نفر نیمه شب در خونتون رو بزنه باز میکنی؟ این فیلم الهام گرفته شده از یه داستان حقیقیه که در کانادا اتفاق افتاده. قضیه از این قراره که یه زوج بعد از عروسی دوستشون به یه کلبه دور افتاده میرن. در نیمه شب سه غریبه که به صورتشون ماست زدن بهشون حمله میکنن و میخوان اونا رو به قتل برسونن. لایک و کامنت رو بذارین رفقا تا با هم بریم تو دل این ماجرا رو ببینیم دلیل این حمله چی بوده. فیلم با یه گزارش شروع میشه که میگه بر طبق گزارش FBI هر ساله در آمریکا در طی جنایات وحشیانه 1.4 میلیون نفر به قتل میرسن. در 11 فوریه 2005 کریستین مک‌ری و جیمز هویت جشن عروسی دوستشون رو ترک و به خونه تابستونی خانواده جیمز برگشتن. اما اتفاقات وحشتناکی اونجا افتاد که اونا هیچ وقت به طور کامل متوجهش نشدن. دو تا پسر بچه که مبلغ مذهبی هستن به خونه جیمز پس از اون شب وحشتناک میرن و همه چی رو میبینن. حالا برگردیم به اون شب تا ببینیم چه اتفاقی افتاده. کریستین و جیمز تو ماشینن. کریستین داره گریه میکنه. جیمز هم حالش خوش نیست. به اون خونه تابستونی میرسن. جیمز که از قبل برنامه داشته یه میز رمانتیک چیده و همه جای خونه گلبرگ ریخته. کریستین میگه که این کارا رو کردی. جیمز میگه امروز با ما همه چی رو چیدیم. وقتی که تو با دخترا بودی ما هم اومدیم اینجا. فکر کردم شاید خوشت بیاد. کریستین سکوت میکنه و میره اتاق خواب. جیمز میگه اتاق واسه تو، من میرم جای دیگه. حتی تو وان حمومم کلی گلبرگ ریخته. گردنبند کریستین رو براش در میاره و زیپ لباسشو میکشه پایین تا اون بره حموم. خودش هم با مایک تماس میگیره و میگه میدونم اون نوشیدنی لعنتی رو خوردی. شاید الان خواب باشی، اما جوری که انتظار داشتم پیش نرفت. برای اینکه برم بیرون بهت نیاز دارم. بیا اینجا. ببخشید که واسه اومدن اینجا اذیت میشی. بیدار که شدی با هم تماس بگیر. کریستین هم که خیلی ناراحته تو وان میشینه و فکر میکنه. بریم ببینیم تو عروسی چی شده. کریستین پیش دوستاش نشسته. جیمز میاد میگه بیا با هم بریم بیرون. بغلش میکنه و میبرتش تو حیاط. کریستین میگه سردمه، بریم تو ماشین. جیمز میگه نه یه لحظه وایسا. حلقه رو در میاره و میگه اولین باری که دیدمت خوب یادمه. اما کریستین واسه این موضوع آمادگی نداشته و سر همین هم حالشون بده. جیمز میشینه یه چیزی بخوره. کریستین هم از وان میاد بیرون و لباسشو میپوشه. بعد میره کنار جیمز میشینه. بهش میگه همه کاری که کردی واقعا خوب بود. جیمز حلقه رو بهش میده و میگه لطفاً بگیرش. نه نگهش دارم، نه اینکه میتونم پسش بدم. یه شیشه مشروب باز میکنه و دوتایی میخورن. جیمز میگه تو اتاق خواب برات لباس گذاشتم. کریستین میگه نه میخوام همینو بپوشم. اینجوری احساس میکنم زیبا شدم. جیمز میگه تو در هر حال زیبایی. کریستین میگه متاسفم. این چیزی که پیش اومد اون چیزی نبود که فکرشو میکردی. جیمز میگه الان میخوای چیکار کنی؟ کریستین میگه نمیدونم. هنوز آمادگیشو ندارم. جیمز بلند میشه بره. کریستین میگه تو رو خدا با هم حرف بزن. اما جیمز حالش خیلی بده. کریستین میره بغلش میکنه و میخوان با هم رابطه برقرار کنن. همون موقع یکی در خونه‌شون رو میزنه. جیمز میگه کیه ساعت 4 صبح؟ میره در رو باز میکنه. میبینن یه زنه. جیمز لامپ جلوی در رو میزنه اما روشن نمیشه. خانم میگه تامارا اینجاست. جیمز میگه نه خونه رو اشتباه اومدی. خانم میگه به امید دیدار رو میره. کریستین میگه مرموز بود. جیمز چراغو درست میکنه و میگه بریم تو، بیرون سرده. میان داخل اما حالشون خیلی بده. کریستین میگه سیگارام تموم شده. جیمز میگه من میرم چند بسته برات میگیرم. کریستین میگه منظوری نداشتم، مجبور نیستی بری، فقط میخوام بخوابم. جیمز میگه میدونم که خوابت نمیبره، منم میرم یکم رانندگی کنم، اما قبلش برات یه آتیش روشن میکنم. میره سراغ شومینه و میگه اینکه الان دوتایی تو جاده باشیم اصلا فکر خوبی نیست. به مایک زنگ زدم، فردا میاد که این مشکل رو حل کنیم. ما مجبور نیستیم که با هم دیگه ازدواج کنیم. کریستین رو میذاره اونجا و خودش میره بیرون. کریستین آهنگ میذاره و حلقه رو میندازه دستش ببینه چه شکلی میشه. حلقه به دستش تنگه و دیگه در نمیاد. یکم مشروب میخوره و یهو صدای در زدن میشنوه. میره نزدیک در و بازم این صدا رو میشنوه. میره پشت در میگه کیه؟ بازم همون خانم است. میگه تامارا خونه است؟ کریستین میگه تو قبلا هم اومدی. خانم میگه مطمئنی؟ کریستین حرفی نمیزنه و در رو قفل میکنه. از پنجره بیرون نگاه میکنه. میبینه کسی نیست. خروجی شومینه انگار بسته شده و دود میاد داخل. آلارم آتش سوزی روشن میشه. کریستین میره روی صندلی غیر فعالش میکنه. یه صدای محکم هم از در میاد. کریستین میترسه. میخواد با جیمز تماس بگیره. میبینه شارژ موبایلش تموم شده. سری گوشیشو میزنه به شارژ. با تلفن خونه بهش زنگ میزنه و میگه کجایی؟ اون دختره دوباره برگشته. همزمان لباسش هم عوض میکنه و میگه برگرد خونه. ازش میخواد باهاش پشت خط بمونه تا نترسه. اما تماس
تماسشون قطع میشه. کریستین هم یه سیگار روشن میکنه. یکی که یه ماسک روی صورتشه تو خونه دقیقاً پشت سرشه، اما اون متوجه حضورش نمیشه و میره لیوان آب میخوره. وقتی هم که برمیگرده اون شخص قایم میشه. بازم صدای در زدن میاد. کریستین فکر میکنه جیمزه، صداش میزنه اما جوابی دریافت نمیکنه. برای همینم یه چاقو برمیداره. دوباره با جیمز تماس میگیره اما انگار تلفن خراب شده و بازم یکی پشت دره. کریستین میره نزدیک صندلی و میبینه اون آلارم آتش سوزی که باز کرده روی صندلی گذاشته شده. یکی هم پشت در داره یه کارایی میکنه. میره سراغ موبایلش که تماس بگیره اما میبینه یکی اونم برداشته. حسابی میترسه و میشینه گریه میکنه. حالا صدای افتادن یه میله روی زمین از بیرون میاد. پرده رو میزنه کنار، یه مرد با یه ماسک میبینه. میترسه و فریاد میزنه. میره عقب. موزیکشون هم پیدا میشه. یکی داره میکوبه به در تا بازش کنه. در باز میشه. کریستین با چاقو میره از لای در نگاه میکنه. یه زن با ماسک روی صورتش میبینه. درو میبنده و پشت در میشینه. بدو میره اتاق و میخواد بره زیر تخت، اما زیر تخت جا نمیشه. چراغو خاموش میکنه. منتظر میمونه و گریه میکنه. صدای موزیک قطع میشه و جیمز میاد داخل. میگه داری چیکار میکنی؟ اون چیه دسته؟ کریستین میگه یکی بیرونه. جیمز چاقو از دستش میگیره و میبینه کف دستش زخمی شده. کریستین در اتاقو میبنده و داره وسیله پشت در میذاره. جیمز میگه آروم باش. از کجا فهمیدی یکی بیرونه؟ کریستین میگه یکی پشت در دیدم، ماسکم زده بود. گریه میکنه. میگه من خیلی ترسیدم. جیمز چاقو برمیداره بره بیرون و چک کنه. کریستین میگه نرو. جیمز میگه آروم باش، باید برم چکش کنم. درو باز میکنه، میبینه کسی بیرون نیست. کریستین هم گریه میکنه و از اتاق میاد بیرون. کل خونه رو میگردن اما کسی اونجا نیست. گوشی کریستین هم تو شومینه است و داره میسوزه اما اونا نمیبیننش. کریستین از پنجره بیرون نگاه میکنه. یه خانوما میبینه که داره نگاهشون میکنه. جیمز میگه برم باهاش صحبت کنم. کریستین میگه نه، اون نمیخواد صحبت کنه. یهو یادش میاد گوشیشو تو ماشین جا گذاشته. کریستین میگه نباید بری بیرون. جیمز میگه چرا؟ کریستین میگه یکی از اونا اومد اینجا و تلفنمو برداشت. اون خانوم هم از اونجا میره. جیمز درو باز میکنه، میره بیرون، میبینه زدن ماشینشو در و داغون کردن. میشینه داخلش، دنده عقب میگیره اما ماشین خاموش میشه. دنبال موبایلش میگرده اما پیداش نمیکنه. یه دست زن از پشت میاد لمسش میکنه. جیمز میترسه و سریع برمیگرده اما کسی رو نمیبینه. در ماشینو میبنده و باز اطرافو چک میکنه. همون زنه رو میبینه. بهش میگه چی میخوای؟ از اینجا برو گم شو. کریستین میاد بیرون، صداش میزنه. جیمز میگه برو تو خونه. خانومه هم یهو غیبش میزنه. کریستین میره داخل. جیمز هم اطرافو چک میکنه و میره داخل. به کریستین میگه سریع وسایلتو جمع کن بریم. گوشیتو پیدا کردی؟ کریستین میگه نه، بهت گفتم اونو برداشتن. جیمز با کراواتش زخم دست کریستین رو میبنده و میگه از وقتی اومدیم صدای پارس سگی رو نشنیدم، نه صدای ماشین نه هیچی، فقط ما و اونا اینجاییم. بعد گوشیشو تو خونه پیدا میکنه و میگه باید از اینجا بریم. از خونه میان بیرون، سوار ماشین میشن، در عقب میگیرن اما یه ماشین میاد پشت سرشون و چراغشو خاموش میکنه. راننده‌اش یه خانم ماسکیه. روبروشون هم یه مرد ماسکی میاد. ماشین از پشت میزنه بهشون. جیمز و کریستین سریع از ماشین پیاده میشن. بدو میان تو خونه، در قفل کنن. اونم تون بوق میزنن. کریستین میگه ما تفنگ میخوایم. جیمز میگه دنبالشم. بچه که بودم بابام یکی اینجا داشت، همیشه قایمش میکرد. بالاخره پیداش میکنه. میرن اتاق، میبینن روی پنجره کلی نوشتن سلام. جیمز دنبال گلوله است. حالا دارن از پنجره میان داخل. جیمز هم موفق میشه گلوله ها رو پیدا کنه و میگه نمیدونم چطوری بعد ازش استفاده کنم. کریستین میگه منظور چیه؟ مگه نگفتی با پدرت میری شکار؟ جیمز میگه نه، تا حالا شکار نرفتم، الکی میگفتم. با این حال میتونه گلوله رو بذاره تو اسلحه و اون آماده کنه. کریستین هم بقیه گلوله ها رو میریزه تو جیباش. جیمز میگه وقتی درو باز کردم فقط میخوام بدوی. همون موقع با تبر میزنن تو در. اینا هم هر چی دم دستشون میاد میذارن پشت در. جیمز یه گلوله به سمت در شلیک میکنه و اون میره. اینا هم میرن یه گوشه پناه میگیرن. جیمز میگه ما اینجا نمیمیریم، باید همینجا بمونیم تا پلیسای لعنتی سر برسن. اسلحه رو آماده میکنن تا اگه رسیدن بزنن. اونا یه آهنگ میذارن. از اون طرف مایک سر میرسه، با جیمز تماس میگیره، میره روی پیغامگیر، بهش میگه من دارم میام، نزدیکم. همون موقع یکی میزنه شیشه ماشینشو خورد میکنه. مایک از ماشین پیاده میشه، دور و برا چک میکنه اما کسی رو نمیبینه. میره تو خونه جیمز، وضعیت خونه رو میبینه. مرد ماسکی میاد پشت سرش اما مایک رو نمیبینه و میره جلوتر. میاد جلوی جیمز میگه سلام اما اون با اسلحه میزنتش. جیمز صورتشو ندیده بود، خیالش راحت میشه، اسلحه رو میذاره زمین و میگه زدمش. بعد یهو یادش میفته که اون ماسک نداشته. میره جلو چک میکنه، میبینه مایک بوده. حالش خیلی بد میشه. کریستین
کریستین میگه چی شد؟ جیمز میگه نیا اینجا. کریستین گوش نمیکنه. جیمز سعی میکنه نذاره ببینه و میگه اون مایکه، نگاش نکن. دوتایی میشینن گریه میکنن. کریستین میگه کارت اشتباه نبوده. جیمز میگه اون بهترین دوستم بود. به خودشون مسلط میشن و خونه رو میگردن. جیمز میگه من میرم بیرون، میخوام یه جا قایم بشی. یه رادیوی قدیمی تو انباره، میخوام تلاش کنم و درخواست کمک کنم. پرده رو میزنه کنار، میبینه روش نوشتن قاتل. جیمز میگه قایم شو، بعد میام پیدات میکنم. میره بیرون، ماشین مایکو میگرده، میبینه سیمای اونم قطع کردن که روشن نشه. کریستین هم خونه رو میگرده. جیمز یه گوشه کمی میکنه تا بره تو انباری. اونا رو اطراف انباری میبینه. میخواد یه زنه رو بزنه، اما مرد میاد سراغش و اونم میزنه. کریستین هم صدای شلیکو میشنوه و میاد بیرون. مرد ماسکی میبینتش. کریستین پا میشه بره انباری، میدوه پاش زخمی میشه. کشون میخواد هر طور شده خودشو به انباری برسونه. اونجا رو میگرده و رادیو قدیمی رو پیدا میکنه. امتحانش میکنه. با یکی ارتباط میگیره، اما قبل از اینکه بگه کجاست، خانم میزنه همه چی رو میترکونه. کریستین فرار میکنه، میره تو جنگل و میبینه ماشین مایک رو هم آتیش زدن. خودشو به خونه میرسونه. اونو برقو قطع میکنن. کریستین مرد ماسکی رو میبینه و تو کمد قایم میشه. مرد ماسکی اونجا رو میگرده، یکم روی مبل میشینه، اما بعد میره بیرون. درست زمانی که کریستین خیال میکرد نجات پیدا کرده، زن ماسکی میاد سراغش. در کمد رو میشکنه. بعد میره جای حلقه رو روی میز میبینه. کریستین از کمد میاد بیرون و میگه اون تو رو میکنه. زنه با چاقو روی میز یکم بازی میکنه. کریستین هم یه چاقو گیر میاره و میگه چرا این کارو با ما میکنی؟ جیمز رو پرت میکنن تو خونه. مرد ماسکی هم میاد تو خونه. کریستین بزنه میگه تو میمیری. جیمز فریاد میزنه فرار کن. کریستین هم میره تو اتاق و درو میبنده. میخواد از پنجره فرار کنه، اما باز نمیشه. جیمز هم فریاد میزنه کریستین بدو. در اتاق باز میشه. کریستین فریاد میزنه جیمز. برقای خونه وصل میشه. کریستین میره نزدیک در. یهو مرد ماسکی میگیرتش، میزنتش تو دیوار و اون طفلی از حال میره. اون نامرد اونو میگیره، میکشه روی زمین. کریستین سعی میکنه خودشو نگه داره، اما نمیتونه. زن و شوهر رو کنار هم دیگه به صندلی میبندن. خورشید طلوع میکنه. کریستین ازشون میپرسه چرا این کارو با ما میکنی؟ اونا هم میگن چون شما خونه بودین. جیمز اینجا میبینه که کریستین حلقه رو انداخته دستش و خوشحال میشه. کریستین میگه دوست دارم. اون ماسکاشونو در میارن. مرد چاقو رو برمیداره. کریستین التماس میکنه تو رو خدا این کارو نکنی، اما اون به حرفش گوش نمیکنه و با چاقو جیمز رو میزنه. دخترها هم به نوبت چاقو رو میگیرن و به جیمز بدبخت چاقو میزنن. بعد میان سراغ کریستین و اون بدبخت هم زخمی میکنن. بعد از دقایقی کریستین هنوز بیهوش و صدای زنگ موبایل مایک رو میشنوه. خودش رو میکشونه تا اونو برداره. مرد میاد سراغش و موبایل رو ازش میگیره. دو تا پسر بچه که مبلغ مذهبی و اول فیلم اومده بودن این سه تا قاتل رو میبینن و اونا ازشون بروشور میگیرن. بعد سوار ماشین میشن و میگن دفعه بعدی راحت تره. پسرا هم میان داخل خونه و اوضاع رو میبینن. تنها کسی که زنده مونده کریستین و دست یکی از بچه‌ها رو میگیره. این فیلم هم همینجا به پایان میرسه. آخرش نفهمیدن چی شد و شاید همین بود که ترسناکترش میکرد. مرسی که تا پایین این فیلم موندین رفقای عزیزم. ممنونم از کامنت های خیلی قشنگتون. باور کنیم وقتی میخونیمشون خستگی از تنمون میره. لطفاً بازم برامون کامنت بذارین، بگین فیلم بعدی رو دوست دارین چی باشه و اگه تازه با ما آشنا شدی سابمون کن که فیلم بعدی از دست ندی. از دیدن این 2 تا کلیپ هم لذت ببرین. تا دیدار بعدی، بدرود.